سلام. تو این ویدیو قرار با هم دیگه راجع به گیربکس های اتوماتیک صحبت کنیم. قبل از اینکه بحث رو باز کنیم، انواع گیربکس اتوماتیک رو بشناسیم، میخوام یک نمای کلی از گیربکس اتوماتیک خدمتتون عرض کنم. ببینید، گیربکس های اتوماتیک در سالیان اخیر برای بهبود رانندگی، کاهش مصرف سوخت و همچنین رانندگی بهتر برای راننده تولید شد. این نمای کلی. این ویدیو اهمیت بسیار زیادی برای افرادی که قصد خرید خودرو با گیربکس اتوماتیک دارن و همچنین افرادی که خودرویی که الان دارن دارای گیربکس اتوماتیک هستش داره. ببینید، شما اولا برای خرید خودرویی با گیربکس اتوماتیک، همونطوری که در خرید خودرو با گیربکس دستی فاکتور مهمی که در نظر میگیرید موتور خودرو هستش، در گیربکس های اتوماتیک هم باید نوع گیربکس رو در نظر بگیرید. چطوری که شما وقتی میخواید یک پژو بخرید، موتور TU5 هم روشه، موتور XU7 هم روشه. وقتی شما سوال میپرسید از همکاران من، میگن قطعا TU5 بهتره، به دلیل مشکلات و دردسرهایی که موتور XU7 نسبت به موتور TU5 داره. حالا فاکتورهای کلی که من و همکارانم بر نظر میگیریم. اما در خودروهای گیربکس اتوماتیک هم، چون اساس کار خودرو و بیشترین فشار روی گیربکس هسته، شما باید گیربکس و نوع اون رو در نظر بگیرید. بنابراین این ویدیو اهمیت بسیار زیادی داره و این انواع گیربکسی که میگم، معایب و مزایاش که خدمتتون عرض میکنم رو در خریدتون در نظر بگیرید. خب، انواع گیربکس اتوماتیک به چه شهره؟ اولین نوع گیربکس اتوماتیک معمولی یا AT هستش. گیربکس اتوماتیک AT یا اتوماتیک ترانسمیشن از تورک کانورتور برای انتقال نیرو از موتور به گیربکس استفاده میکنه. این نوع گیربکس مزایا و معایبی داره که اولا باید بدونید داخل این در واقع گیربکس مجموعی از دنده های سیاره‌ای وجود داره و سیستم هیدرولیکی هم برای تعویض دنده استفاده میشه. از مزایای گیربکس AT اینه که نرمی و راحتی زیادی در تعویض دنده داره، برای رانندگی در ترافیک مناسب هستش و همچنین دوام بالایی در استفاده معمولی داره. اما معایب گیربکس AT اولا مصرف سوخت بیشتری نسبت به سایر انواع گیربکس داره، همچنین قیمت به هزینه تعمیر بالاتری هم داره. خودروهایی که دارای گیربکس AT هستن در ایران، مازدا 3 نیو ساخت گروه بهمن، هیوندای آزرا، توسان، سوناتا مدل های وارداتی از 2010 تا 2013، تویوتای کامری و کرولا وارداتی ها، لیفان 620 مدل 1800 اتومات. دومین نوع گیربکس CVT هستش. گیربکس اتوماتیک CVT ببینید دنده واقعی نداره و به جای اون از دو پولی متغیر با یک تسمه فولادی استفاده شده که میتونه بی‌نهایت نسبت دنده ایجاد کنه. از مزایای اون اینه که رانندگی نرم و بدون شوک دنده تا حدودی داره، همچنین مناسب استفاده های اقتصادی تر و شهری هستش. مصرف سوخت اون هم بسیار کم. از معایب اون هم شتابگیری بدون هیجان داره و در واقع شتابگیری شاید به مذاق بعضیا خوش نیاد. همچنین این برای بعضیا حس سر خوردن ایجاد میکنه این گیربکس، ضمنی که حساسیت بالایی نسبت به دما داره و در دمای زیاد ممکن دچار مشکل بشه. همچنین هزینه تعمیر اون هم مثل گیربکس AT در صورت خرابی زیاد. خودروهایی که دارای گیربکس CVT هستن، آیزو 5 اتومات، البته تو نسخه های جدیدتر گیربکس CVT نداره، DCT داره، MVM X22 پرو، MVM X33، تیگو 7 پرو، البته منتاج مدیران خودرو، نیسان ماکسیمای جدید از نوع وارداتی، سوزوکی ویتارای اتومات در برخی مدل ها دارای گیربکس CVT هستش. اما سومین نوع گیربکس اتوماتیک گیربکس DCT هستش. گیربکس DCT در واقع دو تا گیربکس در یک گیربکس هستش. یک گیربکس برای دنده های فرد، یک گیربکس برای دنده های زوج. زمانی که گیربکس در دنده فرد قرار داره، دنده بعدی آماده میشه و در واقع دو تا کلاج مجزا برای کنترل و تغییر دنده وجود داره. یک عملکرد فوق‌العاده خوبی داره که دنده به سرعت تغییر پیدا میکنه و بدون تغییر هستش.
از مزایایی که این گیربکس داره، اولا عملکرد سریع و روونی داره، دو شتاب عالی داره و برای خودروهای اسپورت مناسبه، و سه اینکه مصرف سوخت اون نسبت به گیربکس های AT هم بهتره. از مزایای اون حساسیت زیاد نسبت به حرارت و فشار و ترافیک، هزینه نگهداری و تعمیر بالاتری داره، ضمن که در مدل های DCT خشک ممکنه موقع تعویض دنده مقداری ضربه احساس بشه. میخوام راجع به گیربکس های DCT یه مقدار بیشتر توضیح بدم که هم دو نوع تر و خشکش رو با هم دیگه بررسی دقیق‌تری کنیم. خب تفاوت میان گیربکس های دو کلاجه تر و خشک چیه؟ ببینید گیربکس های اتوماتیک دو کلاجه یا DCT در دو نسخه تر یا خیس، یعنی دارای روغن و فاقد روغن تولید میشه که هر یک از اونها بر اساس طراحی برای گروهی از خودروها مناسبه. گیربکس های دو کلاجه خشک به دلیل عدم استفاده از روغن نیازی به سیستم پمپ، خنک کننده و مخزن روغن ندارند. به همین دلیل این دست گیربکس ها دارای ابعاد کوچکتر و وزن کمتر و پیچیدگی طراحی بسیار کمتری از نمونه تر دارند. همچنین به دلیل نبود روغن در سیستم کلاجه گیربکس های DCT خشک اتلاف انرژی بسیار کمتر و مصرف سوخت نهایی در خودرو بهینه‌تره. به همین دلیل نسخه های خشک DCT بیشتر مناسب استفاده توی خودروهای اسپورت سبک وزن هستش و خودروهای اقتصادی با پیشرانه های ضعیفتر است تا بتونه بخشی از ضعف پیشرانه رو با سرعت بیشتر در تعویض دنده جبران کنه. نمونه خشک DCT تو حرکت کند در ترافیک با حمل وزن در سربالایی‌های طولانی با سرعت بیشتری داغ میشه، چون روغن برای خنک‌کاری وجود نداره و به همین دلیله که داغ شدن موجب فرسایش بسیار سریعتر متریال استکاکی به کار رفته روی سطح کلاج ها میشه. اما نمونه تر این گیربکس ها به دلیل وجود روغن نیاز به استفاده از تعداد صفحات کلاج بیشتری هستش تا بتونه گشتاور رو به درستی منتقل کنه. این موضوع با افزایش وزن و ابعاد گیربکس همراهه، اما در عوض قابلیت افزایش گشتاور رو هم فراهم میکنه. از طرف دیگه وجود روغن و سیستم خنک کننده باعث افزایش عمر مفید این گیربکس ها میشه و در واقع در ترافیک و سربالایی های تند و تیز هم بروز ایراد کمتر هستش. به همین دلیل نمونه تر DCT معمولا تو خودروهای قدرتمندتر دیده میشه. خودروهایی که داره گیربکس DCT هستن در ایران، جک S5 اتومات از نوع خشک 6 سرعته هستش، جک J7 6 سرعته اونم از نوع مرطوب هستش، تیگو 8 پرو، فیدلیتی بهمن موتور، دیگنیتی پرایم و لاماری ایما. چهارمین نوع گیربکس تیپترونیک هستش. ببینید گیربکس تیپترونیک یک نسخه پیشرفته تری از گیربکس های AT هستش که به راننده امکان تعویض دنده به صورت دستی را هم میده و در خودروهای اسپورت در واقع دیده میشه. مزایایی که داره کنترل بیشتر راننده روی دنده ها هستش، مناسب برای جاده های کوهستانی و سراشیبی ها. همچنین یک حس اسپورت در کنار راحتی گیربکس اتوماتیک به شما میده. معایبی که داره مصرف سوخت بالاتری نسبت به CVT و DCT داره و ضمن اینکه این یک نسخه فنی‌تری از گیربکس AT هستش، یعنی در واقع معایب گیربکس AT هم تا حدودی ممکنه در این گیربکس ها مشاهده بشه. اما خودروهای خارجی که داره گیربکس تیپترونیک هستن در ایران، اولین اون که هیوندای سانتافه و توسان از نوع وارداتی، کیا اسپورتیج و سراتو از شرکت سایپا نسخه اتوماتیک، مازدا تیری نیو که البته دنده پشت فرمون قرار داره تعویض دنده، لیفان X60 اتومات CVT هستش با حالت دستی، این هم یک مدل است، البته در بعضی از مدل های لیفان. پنجمین نوع گیربکس AMT هستش. این همون گیربکس دستی سنتی هستش که با استفاده از موتور و کنترلرهای الکترونیکی در واقع تعویض دنده و کلاجگیری خودش انجام میده. به نوعی میشه گفت نیمه اتومات مکانیکی هستش. از مزایایی که داره هزینه تولید و خرید پایینی داره، مصرف سوخت اون مشابه گیربکس دستی هستش و مناسب برای خودروهای اقتصادیه. از معایب اون
تعویض دنده با تأخیر و ضربه هستش، البته در مدل‌های ارزون قیمت. همچنین حس رانندگی خشک و آزاردهنده در ترافیک به شما میده، ضمن اینکه دوام کمتری هم نسبت به گیربکس‌های پیشرفته‌تر داره. خودروهایی که داره گیربکس AMT در ایران هستش، پژو 206 تیپ 6 مدل قدیمی، پژو 207 آی پانوراما اتومات که ایران خودرو زده و 6 سرعته AMT جدید هستش، رانا پلاس 6 سرعته که اون هم AMT پیشرفته روشه، ساینا اس اتومات CVT هستش اما نسخه هم از AMT داره در واقع در برخی مدل‌ها، کویک آر اتومات هم AMT جدید هستش، همچنین شاهین هم در برخی مدل‌ها AMT هستش. اما در خودروهای داخلی، اون خودروهایی که گیربکس اتوماتیک دارن چه نوع گیربکسی روی اونها هستش؟ ببینید در شرکت سایپا کویک از نوع CVT، شاهین گیربکس 6 سرعتی اتوماتیک داره، البته در برخی نسخه هم CVT زده. ببینید کلا خودروسازهای داخلی انواع گیربکس رو روی ممکنه یک مدل خودرو گذاشته باشن، اما غالبا در سایپا CVT و گیربکس های اتوماتیک AT هستش. در ایران خودرو، در خودرو تارا 6 سرعته اتوماتیک که البته موتور TU5 پلاس با قدرت 115 اسب بخار این موتور این خودرو داره که با این گیربکس همخوانی داره. در دنا پلاس هم گیربکس 6 سرعته اتوماتیک گذاشتن. در ریرا گیربکس 7 سرعته دو کلاجه یا DCT گذاشتن. این اولین کراس اوور ملی ایرانه که با گیربکس دو کلاجه طراحی شده و مناسب هستش برای رانندگی سریع و دقیق. همچنین در سایپا خودروهای ساینای اتومات هم با گیربکس CVT عرضه شده. خب دوستان این هم از انواع گیربکس که به صورت مختصر خدمتتون عرض کردم. معایب و مزایاش تا حدودی دونستیم تو این ویدیو. میدونم که نیازمند بررسی دقیق تری هستش هر نوع گیربکس که به صورت تخصصی بررسی کنیم، اما این ویدیو فقط برای این بوده که اونایی که قصد خرید خودرو با گیربکس اتوماتیک دارن و اونایی هم که خودرویی که الان دارن گیربکس اونها اتوماتیک هستش بدونن از چه نوعی هستش و در واقع چه مزایا و معایبی داره. حتما سعی میکنم هر نوع گیربکس رو به صورت مجزا و تخصصی تر بررسی کنیم و اطلاعات لازم رو خدمت شما ارائه بدیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک، کامنت فراموش نشه. این ویدیو رو برای اونایی که خودروی دارای گیربکس اتوماتیک دارن بفرستید. هر سوالی هم در این زمینه یا هر زمینه خودرویی دارید در قسمت کامنت ها با ما در میون بذارید. موفق و مؤید و پیروز باشید.